ساختمان نفت یکی از مهمترین ساختمان‌ها در طرح توسعه عباس‌آباد تهران بود. امیر بادی‌مست هستم، نویسنده معماری. امروز میخوام در مورد طرح توسعه عباس‌آباد تهران که میشه مربوط به اواخر دهه 40 بحث در حقیقت با هم یه مباحثی داشته باشیم و توضیح بدم که چه اتفاقاتی اینجا افتاد که در نهایت منجر به شکلگیری شهرستان پهلوی شد. این سیر تحول طرح توسعه عباس‌آباد به شهرستان پهلوی رو من در چند مجموعه میخوام بررسی کنم که در نهایت بدونیم چه اتفاقاتی در این نکته بسیار مهم تهران افتاد. اون چیزی که قبل از اینکه به این مبحث بپردازیم، من یه نگاه خیلی کلی به ساختمان‌هایی که به اسم شرکت نفت طراحی شده رو با هم یه مروری می‌کنیم. اولین ساختمان مربوط به ساختمان نفت شرکت نفت انگلیس و ایران در میدان مشک، باغ ملی، کنار سردر باغ ملی و در میشه گفت در ضلع شمالی خیابان سپه. این ساختمان در سال 1309 طراحی شد، به بهره برداری رسید و معمارش هم جیمز ویلسون، معمار اسکاتلندی شرکت نفت بود که در آبادان هم بسیار ایشون کارهای اساسی داره. من در یک مبحثی به کارهای ویلسون خواهم پرداخت. ساختمان دوم همین مجموعه که میشه گفت در اواخر دوره رضاشاهی طراحی شد توسط همین معمار اسکاتلندی، ساختمانش که به شیوه آرت دکو طراحی کردن و این هم ساختمان در حدوداً سالهای 1317 و 18 این به بهره برداری رسید. ساختمان بعدی که برای شرکت نفت ملی ایران طراحی شد سال 1337 بود که مهندسین مشاور عبدالعزیز فرمانفرمایان و مهندسین مشاور یحیی اتحادیه این پروژه رو گرفتن و این پروژه در سال 1341 به بهره برداری رسید که من در مورد این پروژه هم بعداً یک مبحثی خواهم پرداخت. یکی از پروژه‌های بسیار مهمی است که هم از زاویه دفتر مهندسین مشاور عبدالعزیز فرمانفرمایان هم به عنوان یکی از پروژه‌های مهم اوایل دهه 40 ایران این مجموعه رو در حقیقت میشه گفت طراحی کردن و یکی از پروژه‌های خوبی این مهندسین مشاوره. طرح جامعه تهران سال 1348 میشه گفت اون درفت اولیه‌اش تصویب شهرداری شد. در اون منطقه رو در نظر گرفته بودن به اسم طرح توسعه عباس‌آباد که حدوداً 700,000 متر مربع زمین رو در اونجا می‌خواستن شهر نمونه براش بسازن. همون زمان نقشه های یه خورده دقیق‌تر این منطقه به دست کشیدن و در نهایت تصمیم گرفتن که این منطقه رو یه بخشای مهمی از این منطقه رو در طرح تفصیلی همین منطقه هم جانمایی کردن که بتونن به شرکت‌های مختلف و عوامل مختلفی رو اینجا جمع آوری کنن. اون چیزی که سال 1348 توسط مهندسین مشاور عبدالعزیز فرمانفرمان و ویکتور گروین که هم طرح جامعه تهران رو این مهندسین مشاور طراحی کرده بودن و همین منطقه طرح توسعه عباس‌آباد رو این درفت اولیه این منطقه رو دادن که اینجا حدوداً 6 بخش یا 6 قسمت در نظر گرفته بودن. بخش اول میدون شهرداری بود. این میدون شهرداری قرار بود کاخ شهرداری هم اینجا در حقیقت طراحی بشه. مسابقهش هم سال 1347 برگزار شد توسط انجمن آرشیتکت‌های ایران که برنده مسابقه هم کنزو تانگه معمار ژاپنی بود. ساختمان دوم همون ساختمانی که امروز میخوام بحث کنیم، ساختمان نفت، میشه گفت ضلع شمالی میدان شهرداری بود. بخش سوم این مجموعه فضاهای خدماتی، بازار، فضاهای فرهنگی. بخش چهارم عمدتاً قرار بود وزارتخونه‌های کشور اینجا در حقیقت تجمع بشه و منطقه وزارتخونه نامیده شده بود. بخش پنجم معذرت میخوام مسجد نوشته بودن ولی بیشتر از مسجد بود، یک فضای مذهبی و فرهنگی رو قرار بود اینجا طراحی کنن. و بخش ششم این مجموعه که آخرین بخششه خونه‌های سازمانی وابسته به وزارتخونه‌ها و ساختمان‌های اداری مهم تهران رو اینجا قرار بود جمع آوری کنن و برای هر کدومشون یه ساختمانی طراحی کنن. اون چیزی که بهتون گفتم مهمترین ساختمان این مجموعه منهای کاخ شهرداری که کار کنزو تانگه است و در یک مبحثی بهش خواهم پرداخت، ساختمان نفت است. اطلاعات خیلی کمی ما در مورد همین ساختمان نفت داریم، به جز یک کاتالوگی که ازش باقی مونده اطلاعات خیلی مهمی دیگه در موردش نمیدونیم. اون چیزی که میدونیم قرار بود اینجا یک شهر نفتی طراحی شه تا همین مجموعه
تپه های عباس آباد در طرح توسعه‌اش در نظر گرفته بودن. همونطور که بهتون گفتم طرح توسعه‌اش 700,000 متر مربع بود که 165,000 متر مربعش رو قرار بود شهر نفت طراحی کنه. شهر نفت هم قرار بود خانه‌های سازمانی و خود شرکت نفت تمام مجموعه ساختماناشو اینجا جمع آوری کنه. اون چیزی که از این شهر نفت میدونیم قرار بود حدوداً 4 ساختمان بزرگ طراحی کنن با 200,000 متر مربع زیربنا و نوشته که این ماکت ساختمان در حقیقت این مجموعه رو مهندسین مشاور به شرکت نفت دادن و با 50 صفحه گزارش کار که در نهایت این بخش آخرش خیلی مهمه. نوشته مهندسین مشاور چندین بار این طرح رو در حقیقت اتوس زدن و در نهایت به یک طرح منسجمی رسیدن که در این مجموعه رو ارائه کردن. اون چیزی که ما در مورد این مجموعه میدونیم اینی که این طرح شهر نفت و ساختمان بخصوص نفت رو متعلق به شرکت ارگانیک بود. شرکت ارگانیک با مدیریت کیقوباد ظفر بختیار و معمارای درخشانی توش کار میکردن، مثل ایرج قیایی، برادر ناتنی حیدر قیایی که با محسن فروغی مجلس رو طراحی کردن، مجلس سنا رو. ظاهرا اون چیزی که از اسناد باقی مونده در همین مهندسین مشاور ارگانیک فردی یا آرشیتکتی دون سطح نبود که بتونه یه پروژه بزرگی رو براشون بکشه، یا شاید نمیدونم دوست داشتن که مثلا تجربه معمار خارجی هم داشته باشن و برای همین کیقوباد ظفر یک نامه‌ای رو آماده میکنه و این نامه رو در مجلات مختلف امریکا و به خصوص انجمن آرشیتکت‌های امریکا میفرسته. عنوان این نامه در حقیقت از مهندسی مشاور ارگانیک، موضوع نامه میگه ما یه ساختمانی برای شرکت نفت میخوایم طراحی کنیم با 5,000 کارمند، دنبال یه معمار امریکایی میگردن که پروژه بزرگ کشیده باشه. مدت قرارداد با این معمار رو میخواستن 1 سال، ولی اگر نوشته کار خوب پیش بره تا 2 سال هم میتونیم تمدید کنیم. و در نهایت نوشته که ما ایران یه جای خوبیه، اگه خواستید با خانم بچه ها مثلا هم تشریف بیارید، یه مدرسه امریکایی هم داریم و ایران میتونن با خانواده اینجا در ایران زندگی کنن با همون مدتی که ما باشون قرارداد داریم. و در نهایت هم نوشته که با تقدیم احترام کیقوباد ظفر. اون چیزی که برای من از این نامه بسیار مهمه اونی که میشه گفت در اواخر دهه 30، نیمه دوم دهه 30 دقیق‌تر بگم، وقتی مهندسین مشاور آروم آروم در ایران داشتن شکل می‌گرفتن و از اولین مهندسین مشاورم که عبدالعزیز فرمانفرمایان بودن، میتونیم بگیم که اینا در اون سطحی که بتونن پروژه‌های بسیار بزرگ رو در حرکت بکشن وجود نداشتن. مجبور بودن یا معمار استخدام کنن یا با یه شرکت خارجی در ارتباط باشن و برای همین هست که یک پروژه بزرگی رو از طرف شرکت مهندسی مشاور ارگانیک دنبال یه معماری میگشتن که براشون بکشه. این نکته خیلی کلیدی است که من تو مباحث بعدی هم که تو آینده اینجا در حقیقت نشر خواهم داد توضیح خواهم داد که از نظر برنامه بودجه، سازمان برنامه بودجه هم مهندسین مشاور ایرانی در اون سطح نبودن که بتونن پروژه بسیار بزرگی مثل شهرستان پهلوی رو بکشن و در نهایت اینا رو با یا خوشبین ترین حالتش این بود یکی از مهندسان مطرح خارجی رو دعوت میکردن که یک پروژه مشترکی با این مجموعه با مهندسین ایران بکشن. منتها اون چیزی که اینجا مهمه، ما اطلاعات خیلی میشه گفت کمی در مورد این ساختمان نفت داریم. اون چیزی که میدونیم در ضلع شمالی میدون شهرداری قرار بود طراحی بشه. من در یه جای دیگه هم خوندم قرار بود این ساختمان 2 دفعه در حقیقت 2 سری ساخته شه. یه میدونی قرار بود طراحی کنم به اسم میدون نفت که من گفتم اطلاعات خیلی گسته گریخته تونستم پیدا کنم که از این ساختمان رو طراحی کنن در ضلع شمالی و جنوبی همون میدون نفت. و اون چیزی که ما در این ساختمان میتونیم ببینیم به هر حال یک ذوق بروتالیست توش دیده میشه. اولین در حقیقت بررسی که ما میتونیم ازش انجام بدیم، بروتالیسم در اصل یک گویشی بود که در بعد از جنگ جهانی دوم در اروپا و امریکا به شکل گرفت. بیشتر از سر نیاز بود تا زیبا شناسی. بروتال خود واژه‌اش فرانسوی به معنی خشنه و عمدتاً به ساختمان‌های زمخت و بتونی که ساخته میشد میگفتن.
از این زاویه میگم بر اساس نیاز بود، نه زیباشناسی. بعد از جنگ جهانی دوم اروپا نیاز داشت ساختمان، به خاطر اینکه تخریب‌های وسیع انجام شده بود سریع بسازن و پول کمی داشتن و در نهایت خیلی از این ساختمان‌های بتونی رو بدون تزیینات، بدون ظرافت‌کاری و بدون هیچ افزودنی در حقیقت تموم می‌کردن و تحویل افراد میدادن که برن اونجا و اقل یا زندگی کنن یا بحث اداری مطرح کنن و برای همین این نوع یک نوع زمختی، یک نوع ناتمامی و استفاده که میبخشید بتون باعث شد که به این ساختمان ها بهش بگن یک گرایشی پیدا شد که بعداً بهش گفتن بروتالیسم، که من یه مبحثی رو بهش خواهم پرداخت. منتها اون چیزی که اینجا میخوام یه توضیح خیلی کوتاهی هم در موردش بدم، بروتالیسم در ایران خیلی با مبانی نظری اروپایی مچ نبود، خیلی تحت تاثیر اونا نبود. عمدتاً معمارهای ایرانی که به این سمت کار کردن، مثلا از درخشان ساختمان ها میتونیم به کتابخونه مرکزی دانشگاه شیراز اشاره کنیم، یک جورایی تحت تاثیر ساختمان های بتونی لوکوربوزیه بودن. یعنی لوکوربوزیه بیشتر براشون ملاک و معیار بود تا افراد دیگه‌ای که تو این زمینه کار کردن. همونطور که بهتون گفتم اطلاعات کمی در مورد این داریم. عکسایی که از این مجموعه باقی مونده، حالا من یه پرسپکتیوی که شماتیکی از اینجا تهیه کردم نشون میده که به حال یه ساختمانی است که زیرش رو پیلوت کرده بودن. تو توضیح خیلی مختصری هم که در موردش هست اینی که ساختمان زمین خودش رو بلند کرده بود و فضای زیری این به عنوان فضای تفریحی خدماتی قرار بود در نظر بگیره. 4 تا ارتباطات عمودی قرار بود، آسانسور و پله ها توش برقرار بشه و این پل بالا یعنی آسانسورهای طبقات بالا رو هم میتونستن با یه پلی به هم وصل میکردن و در نهایت یک ساختمانی چی بود به نظر من یکی از ساختمان‌های با ارزشمندی بود که اگر ساخته میشد یه بخشی از تاریخ معماری ما رو هم به خودش اختصاص میدن. من هم تو اطلاعات گفتم که خیلی کمه، ولی امیدوارم این اطلاعات بتونیم از شرکت نفت پیدا کنیم، چون توضیحاتی که در اینجا اومده که 50 صفحه توضیح همین پروژه با ماکتش رو تحویل شرکت نفت دادن و امیدوارم در آینده بتونیم پلاناشو پیدا کنیم که من بتونم بیشتر در موردش بحث کنم. اگر اطلاعات بیشتری پیدا کردم حتما در یک ویدیو جدیدتر هم در موردش صحبت خواهم کرد. اون چیزی که حالا میخوام توضیح خیلی مختصری هم بدم در مورد معمار پروژه است. من اسم معمار امریکاییش رو پیدا کردم، منتها در یک منبع فقط نتونستم ثابت کنم یا منابع دیگه پیدا کنم که این همون شخصی است که اینجا رو طراحی کرده. در یه جا خیلی کلی اشاره شده بود که اسمشو در رزومه اون فردم من ندیدم در ایران کار کرده باشه، بخاطر همین اسمشو فعلا نمیگم، ولی در اولین فرصتی که بتونم پیدا کنم و مدارک محکمی در حقیقت در این زمینه داشته باشم قطعا میام اینجا و با یه ویدیو جدیدتری و اون میپردازیم به کارهای اون معمار و بگیم که این مباحث رو تو ایران هم چجور این پروسه رو دیده. یه توضیح نهاییش هم این که این طرح توسعه عباس‌آباد که بهتون گفتم در 3 مرحله همونطور که گفتم اجرا شده که در نهایت وصل میشه به شهرستان پهلوی که مهندسین مشاور انگلیسی للوین دیویس این رو طراحی کردن و در سال 1354 هم در حقیقت شروع اولین ساخته های این مجموعه بود که با انقلاب در حقیقت این مجموعه منتفی شد که من یک مفصل به شهرستان پهلوی خواهم پرداخت. ممنون از اینکه توجه کردید. نویسنده معماری هستم همونطور که بهتون گفتم. برای دوستانی که با من آشنایی ندارن در اول همین کانال یوتیوب هم میتونید یک رزومه خیلی مختصری از من هست و کتابایی که در مورد معماری معاصر ایران نوشتم این میتونید هم در ایران اونایی که تو ایران تشریف دارن از نشر کسرا تهیه کنن یا اونایی که خارج از ایران هستن انگلیسی کتاب در آمازون در دسترس هست معماری معاصر ایران و هر نظری حدیثی نقدی هست خیلی خوشحال میشم با من در میان بذارید. زیر همین ویدیو هم میتونید کامنت بذارید نظراتتون بذارید. اگر مفصل‌تر هست ایمیل من در اول همین کانال یوتیوب هست میتونید اونجا بهم ایمیل بزنید. در اینستاگرام هم که فعال هستم اونجا هم بازم میتونید همونجا هم دوست داشتید پیام بذارید. به هر حال هدف من بازنشر یک تعداد اطلاعاتی است در مورد معماری معاصر ایران. فعلا تمرکزم رو دوره پهلوی اول و دومه که این خودش یه مجموعه ایست، حالا نمیدونم چند سال طول بکشه، ولی دوست دارم به تمام تک تک ساختمون ها، تمام پروژه‌ای که ساخته شده، پروژه‌ای که ساخته نشده، آرشیتکتایی که تو اون زمان طراحی کردن،
زندگی کردن، چه ایرانی‌ها چه خارجی‌ها، همه رو به صورت در حقیقت مباحثی با همه در نظر بگیرم، تمام علاقمندانی که دوست داشتن این مباحث رو ببینن. به هر حال خوشحال میشم حمایت کنید تا این در حقیقت مباحث دیده بشه و دوستانی که علاقمند دارن در حقیقت بتونن راحت‌تر استفاده کنن. ممنون، میبینمتون در ویدیو بعدی.